از این تکنیک معروف غافل نشو، چون کمک میکنه غذات خوشمزه تر و سالم تر بشه. با اکوکوک همراه باشید. قلم گوساله رو بعد شستن داخل قابلمه بذارید تا جایی که روی قلم رو بگیره آب جوش بریزید. درش رو ببندید. بعد از نیم ساعت کف سیاه روش رو جمع کنید. اگه میخوای اولین نفری باشی که به محض آپلود آموزش جدید ویدیومون رو ببینی، دکمه سابسکرایب و زنگوله کنارش رو حتما بزن. چند حبه سیر، 2 عدد هویج، و 2 عدد پیاز خرد شده اضافه کنید و اجازه بدید روی حرارت کم 12 ساعت بجوشه. استخوان‌ها رو از قابلمه خارج کنید. آب باقی مانده رو از صافی رد کنید. دوستان عزیزم، ما توی کانالمون کلی آموزش خیلی جالب و کاربردی داریم که نمونه‌شو هیچ کجا نمیتونید پیدا کنید. یه سر بزنید تا ببینید که چطور میتونید با مواد ساده و در دسترس کلی غذا و شیرینی‌های جدید و خوشمزه درست کنید. مغز استخوان و غضروف‌ها رو جدا کنید. به همراه مقداری از آب قلم میکس کنید. بعد داخل ظرف بریزید. آب قلم رو هم همینطور. میتونید با کمک قیف داخل کیسه‌های مخصوص هم بریزید. بذارید داخل یخچال تا خودش رو بگیره و سفت بشه. وقتی ژله‌ای شد از ظرف خارج کنید. به اندازه‌های دلخواه برش بزنید. داخل زیپ کیپ بذارید و توی فریزر نگهداری کنید. هر زمانی که دوست داشتید میتونید داخل سوپ یا آش، خورش و پلو بریزید تا غذاتون هم مقوی و هم جا افتاده بشه. نوش جان. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.